من به عشق شما آمدم. میگم عشق شما و محبت شما، جوانای عزیز، دخترها و پسرای عزیزم، نور چشمانم و همچنین پدران و مادران شما دل منو بیقرار کردید. من به عشق شما آمدم. منم خیلی دوستتون دارم. با صحبتاتون اشک ما رو در آوردید. دلهای ما و شما سرشار از عاطفه است، از محبت. وقتی عاطفه و محبت رو از دلی بگیریم مثل یک چوب خشک میشه. ما همش خاطرات زیبا از هم داریم، خاطره های موندگار من از این منطقه دارم. من همیشه بدهکار شما هستم. وطن اصلی من دلهای شماست و وطن اصلی شما دلهای ماست. همدیگه رو از محبت و عاطفه های خدایی و ربانی و انسانی سیراب بکنیم تا کمبود محبت پیدا نکنیم.